جانبداران شند هاروتونیان رهبری زندانی مخالفان ارمنستان با طلب آزادی او از محبس و استعفای حکومت در یریوان راهپیمایی کردند. هاروتونیان پسر و 18 جانبدار او در جریان راهپیمایی 5 نوامبر سال گذشته و درگیری با پلیس بازداشت شدند. خانواده هاروتونیان ادعا دارند که او قربانی تعقیب سیاسی است. هاروتونیان به نشان اعتراض علیه بازداشت خود دست به گرسنه‌نشینی زد، اما بعد 17 روز بعد انتقالش به بیمارستان محبس اعتراض را قطع کرد. در اوکراین صدها نفر با طلب آزادی سرگئی ولاسنکا، وکیل مدافع سابق نخست وزیر اوکراین یولیا تیماشنکا، خواستند به بینای دادگاه وارد شوند، اما نیروهای ویژه از ورود اعتراضگران به تالار مرافعه جلوگیری کردند. ولاسنکا که به لط و کوب همسرش متهم شده است، قضیه خود را سیاسی و آن را تلاش محروم کردن تیماشنکا از حمایت حقوقی می‌خواند. در ولایت انبار عراق، پلیس عراقی و جنگیان قبیله‌های محلی گفتند که قسمی از شهر رمادی را از مسلحان مربوط به القاعده بازپس گرفتند. به گفته نیروهای دولتی، آنها این منطقه را به دنبال درگیری‌های به دست آوردند که تمام شب ادامه داشت. همزمان گفته می شود که ماشین‌های هلال احمر با مواد غذایی و بالاپوش به شهر فلوجه وارد شدند تا به مردمی که از درگیری‌ها ضرر دیدند کمک رسانند. پلیس کراچی مکان بمبگذاری انتحاری را پژوهش می‌کند که دست کم 3 افسر پلیس با شمولی رهبری آنها چادر اسلم را در تاریخ 9 ینور کشته بر جای گذاشت. مسئولیت این بمبگذاری را طالبان پاکستان بر دوش گرفتند و گفتند که این پاسخ به بیرحمی اسلم بود که به جنگیان طالبان در بازداشت روا دیده است. در ازبکستان قیمت مواد سوخت در یک شبانه روز 20% بالا رفت و راننده های ازبک را غافلگیر کرد. مقامات گفتند که دیده و دانسته راننده ها را از بالاروی قیمت بنزین آگاه نکردند تا از نوبت های طولانی در نزد پایگاه های مواد سوخت پیشگیری شود. با وجود داشتن ذخیره هنگفت نفت، بحران مواد سوخت ماه‌ها باز در ازبکستان جریان دارد. زمستان شدید در شهر جنوبی اوش قرقیزستان به یک قشر بیخانه و سرپناه ضربه زده است. وزارت فوق‌العاده این کشور میگوید که در چند روز گذشته بر اثر سرما 2 مرد و 1 زن بی سرپناه به هلاکت رسیدند. در شهر اوش خدمات کمک و یا سرپناه برای رهایی مردم بی سرپناه از سردی وجود ندارد.